بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان هستیم در برنامه جدید و زیبا شگفتی های آفرینش الهی. دوستا، خداوند متعال خالق این جهان هست و غیر خداوند تمامش مخلوق هست. با تمام بزرگی، با تمام تفاوتها، با تمام تغییرات درونی و بیرونی، غیر از خداوند همش مخلوق است، اگر خرد باشد یا بزرگ باشد. این مخلوقات آفاقی و انفسی، مخلوقات علوی و سفلی که در این جهان هست، خالقش خداوند است. ما در رابطه به همین مسائل صحبت میکنیم. دوستا، این مخلوقاتی که خداوند آفریده است به چه شکل آفریده است، چه نوع طبیعت های دارن، چه نوع سرشت دارن و خداوند ایره به چه سیستم آفریده هست، همین مسائل خدمت شما عرض میکنیم تا توانسته باشیم که خالق حقیقی، خالق واقعی این جهان ما بشناسیم که او خداوند متعال هست. خداوند متعال است. دوستا، هر مخلوقی که در این جهان هست او ابعاد مختلفی دارد. یکی از مخلوقات خداوند زنده جان ها هست. یکی از مخلوقات خداوند چیست؟ زنده جان ها هست. زنده جان همون مخلوقی است که او حرکت میکند، استاد نیست. ببینید در جهان مثلا چند نوع مخلوقاتی است. یک مخلوقی است که او را جمادات میگویند. جماد مثلا سنگ است، کوها هست. اینها استاد هستند در جایشان، نه خرد می شود نه بزرگ می شود و نه از خود چیزی تغییر و تبدیل دو می آید. اگر کوه را ببینه همون کوه هست. ما مثلا در مدینه منوره یک کوه به نام کوه احد می گوییم. این کوه هست، از سنگ درست شده است. این کوه نه خرد می شود نه بزرگ می شود، کوه هست. شاید خرد شود، کوچک شود، به این معنی است که اگر از سنگ های از او استفاده کنن شاید او خرد شود یا حتی از بین برود. تمام کوه ها، انسان ها چی میکنن امروز؟ از کوه معادن بیرون میکنن و از سنگ های از او استفاده میکنن و دیگر چیزهای است. ولی چی نمیشود؟ نمو نمیکند. جمادات است، جماد است، یعنی استاد هست. یک مخلوق دیگر است که او را نبات میگویند. نباتات چی میکند؟ میروید و از بین میرود. درخت ها از جمله نباتات هست. این درخت است، مثلا خرد است، آهسته آهسته بزرگ می شود، طول می کشد، دراز می شود، کلان می شود. این درخت چی می کند؟ از او برگ درست می شود و دو میوه ها می روید. درخت سیب است، درخت انار هست، درخت های خرما هست، درخت های کیله و دیگر میوجات. درخت از جمله نباتات است، کلان می شود. وقتی که به یک مرحله رسید از او انسان استفاده می کند از چوب درخت. یا مثلا دیگر نباتات است که او می روید و دیگر زود از بین می رود. مثلا چی است از جمله نباتات؟ گندم هست، جو هست، جواری هست. یا مثلا ترکاری باب است که او هم زود می روید و زود از بین می رود. این جمله نباتات است، چی می شود؟ در حرکت هست. ولی چیزی که ما در همین مسائل صحبت میکنیم دوستا که این خدمت شما بیشتر و بیشتر توضیح بدیم. یکی از مخلوقات خداوند زنده جان ها هست. زنده جان چی میکنه؟ در حرکت است. همیشه در حرکت است. و در چی است؟ در تکاثر و تناسل هست. زنده جان ها یعنی تکاثر و تناسل میکند، از بین میروند، دوباره به میان میآیند. مثلا امروز یک طفل تولد شد، از جمله مثلا انسان ها بگویم،
امروز یک طفل تولد شد، آهسته این طفل بزرگ می شود جوان می شود. بعد از جوانی مثلا آهسته به مرحله چی می رسد؟ رشد می رسد، قوی تر می شود. بعد از آهسته مرحله نزولی انسان آغاز می شود. نزولی انسان به این معنی است که دیگه از دنیا از بین می رود. پس دیروز طفل بودی، امروز جوان شدی، فردا پیر می شوی. بعد از مرحله پیری انسان دیگه از دنیا رحلت می کند. دیروز به دنیا آمدی، امروز جوان شدی، فردا چی شدی؟ پیر می شوی، از دنیا می روی. این چیز مراحل زندجان ها هست. مراحل زندجان ها هست. وقتی که ما دیروز امروز فردا میگم به ایمان است که در 3 روز، یعنی مراحل است. مرحله طفولیت، مرحله جوانی، مرحله پیری و کهنسالی. بعد از پیری انسان میمیرد طبیعتا فطرتا. این سیستم خداوند است که انسان بعد از مرحله پیری و کهنسالی از دنیا می رود. ابدالآبدین انسان زنده نیست. یک شخص است در عمر 10 سالگی میمیرد از دنیا، یک طفل 10 سال است. شخص دیگر 20 سال است، مرحله جوانی وفات کرد. شخص دیگر 30 سال است، این هم مرحله قوت از جوانی است، وفات کرد. 40 سالگی وفات کرد، 50 60 70 80 90 100. فلان در 100 سالگی وفات کرد. یعنی 100 سالگی به این معنی است که انسان خیلی ضعیف است، ولی وفات کرد، رفت از دنیا، رحلت کرد. این سیستم خداوند متعال در زندجان ها آفریده است که از جمله زندجان ها دوستا انسان است، حیوان است، پرنده ها است، حشرات است. این زندجان ها چیست؟ زندجان ها است که همین مراحل سرشان میگذرد. امروز تولد شد، فردا بزرگ می شود، دیگه آستا پیر می شود و از دنیا می رود، رحلت می کند. این سیستم چیست؟ سیستم زندجان ها است دوستان. اگر باید داشته باشین، ما در درس گذشته تقریبا به سیستم زندجان ها پرداختیم دوستان، که زندجان ها 3 سیستم دارن، تقریبا 3 نوع حالت دارن. یکی حالت ظاهریشان است و یکی حالت درونیشان است و یکی حالت فطریشان است. این در زندجان ها موجود است. حالت ظاهری یا چهره ظاهری، دومش سیستم درونی، سومش سیستم فطری. این در تمام زندجان ها است. ما در رابطه به همین 2 سیستم در درس گذشته اشاره کردیم که خداوند متعال برای تمام زندجان ها داده است. مثلا چهره ظاهری یا چهره بیرونی هر انسان متفاوت است. حتی انسان ها را ببینین در چهره ظاهری متفاوت است. یکی سفید است، یکی سیاه است، یکی خرد است، یکی بزرگ است، یکی یک شکل چهره دارد، شخص دیگر چهره دیگه دارد. اما در سیستم درونی همه انسان ها یک چیز هستند، یکسان هستند. تمام انسان ها یک قلب دارد، 2 کلیه دارد، 6 دارد، معده دارد، 2 پا دارد، 2 دست دارد، 2 چشم دارد، 2 گوش دارد، یک سر دارد. سیستم مغزیشان، سیستم قلبیشان، سیستم ششها ریه هایشان، سیستم مثلا کلیه ها یا گرده هایشان، سیستم معده، سیستم مثانه یکسان است. مثلا هر انسان 2 دست دارد، در هر دست 5 انگشت است. هر انسان 2 پا دارد، در هر پا 5 انگشت است. همه انسان ها یک چیز شده. ولی انسان ها در سیستم درونی چی هستند؟ همچنان یکسان هستند. در سیستم درونی یکسان هستند. قسمی که خدمت شما عرض کردیم، قلب است، گرده هست، ریه هست، دیگر چیز هست. حتی این سیستم در چی است دوستا؟ در تمام حیوانات یکسان هست. سیستم درونی رو میگم. سیستم بیرونی فرق میکند. مثلا میبینین انسان است، اونجا یک حیوان، انسان حیوان است، او را حیوان ناطق میگوین. یک حیوان دیگر است که او انسان با 2 پا میرود، او را 4 پا میگوید. مثلا گاو است یا حیوانات درنده، شیر هست، گاو هست، شیر هست.
شیر گوشت میخورد، گاوها مثلا سبزه و علف میخورن. هر دوش چارپا هست، ولی او چارپای درنده هست، شیر گوشتخور هست و گاو و گوسفند و مثلا شتر چی است، اونها علف و سبزه میخورن. ولی در سیستم درونی همه یکسان هستند. شیر هم یک قلب دارد، گاو هم یک قلب دارد، انسان هم یک قلب دارد. هر سه مخلوق یک معده دارن، معدهشان به یک شکل است. ایره چی میگن؟ ایره سیستم حیوانات میگن که در نظام درونی هم یکسان هستیم. یک مخلوق دیگر است که او را پرنده ها میگن دوستا، که در درس گذشتن به او اشاره کردیم. پرنده ها یک مخلوق عجیب دیگری هست که نسبت به انسان ها و چارپاها متفاوت هست. پرنده ها هم دو پا دارد مثل انسان واره. هیچ پرنده سراغ ندارن که چار پا باشد یا سه پا باشد. دو پا دارد مثل انسان واره. ولی این پرنده را خداوند متعال به شکل آفریده است؟ به شکل آفریده است که دو بال دارد. پرنده بال دارد که نه انسان دارد و نه دیگر چارپایا و حیوانات دارد. توسط بالها می پرد. پرنده ها توسط بالها می پرد، در هوا می روند، حرکت می کنند از یک جای به جای دیگری. توسط پا هم حرکت می کنند، ولی توسط بالها می پرند. بال دارن، پر دارن، ریش دارن. این چیزی پرنده هاست. در هیکل ظاهری همین شکلشان است. مثلا ما وقتی که انسان رو معرفی کردیم، شکل انسان به چه شکل است، حیوان به چه شکل است، پرنده ها به چه شکل است. شکل ظاهری هر یکی متفاوت است. مثلا پرنده چی است؟ شکل ظاهریش بال دارد، دو پا دارد و سر دارد. در سرش چی است؟ در سرش دو دانه چشم هست و نول دارد. نول. توسط نول ما دهن داریم و نول دارد پرنده ها. توسط نول چی میکند؟ اونها غذا میخورن. در بین نولشان چی است؟ در بین نولشان زبان هست. پرنده ها غالبا چی میخورد؟ دانه میخورن. از دانه استفاده میکنن. حتی دانه های خیلی سختی است. این دوستا در همین درس ماست که شگفتی های آفرینش خداوند، که باز به هر یکی از اینها جدا جدا میپردازیم. این پرنده که این دانه های سخت میخورد، مثلا دانه های گندم هست، دانه های جواری هست، دانه های جو هست یا دیگر دانه ها هست. این انسان خورده نمیتوانند، ولی پرنده میخورد. خصوصا همین دانه های جواری رو شما ببینید دوستا. ما جواری میگویم یا مثلا در زبان عربی او را ذره میگوین. این خیلی سخت است. خیلی سخت است. اگر برای یک انسان بود بگویی رو بخورین، توسط دندان ها را ریز ریز بکنه، شاید دندان انسان بشکند. آنقدر سخت است. ولی پرنده را خداوند به شکل آفریده است که همین دانه ها را به بسیار سرعت میخورد، بلع میکند، قورت میکند. ولی معده را خداوند برای از این پرنده داده است که همین پرنده معدهش به شکل درست شده است که همین دانه های سخت ریز ریز بکنه و بعد از سیستم هاضمه‌اش خداوند آفریده است و بعد از او چی میکند؟ به معدهش میرود و توسط همین غذاها زنده هست. پس پرنده هم یکی از مخلوقات خداوند است. این را در آینده به تفصیل باز خدمت شما عرض میکنم، عالی به شکل مقدمه است. پرنده هم یکی از مخلوقات خداوند است و خداوند سیستم این پرنده ها را به شکل آفریده است. این یک جهان دیگری است. جهان پرنده ها. جهان پرنده ها. یک مخلوق دیگری در جهان هست که او را حشرات میگویند دوستا. حشرات. پس تقریبا در خشکه همین مخلوقات زندگی میکند. حیوانات، حیوان ناطق که انسان است، حیوان غیر ناطق که مثلا گاو و خر و اسب و شیر و پلنگ است و او چارپایان هست.
مخلوق سومی پرنده ها بود. مخلوق چهارمی حشرات هست. حشرات یک جهان دیگر است دوستا. حشرات از کوچکترین که حتی بعضی اوقات رو ما به چشم نمیبینیم، او را خدا به چه شکل آفریده است. چهره ظاهریش به چه شکل است و چهره سیستم درونیش به چه شکل است و فطرت و طبیعتش به چه شکل است. همین سه نقاط که یا سه بعد خدمت شما عرض کردیم در تمام زندجان ها هست. اولش بعد ظاهری که او چهره بیرونی رو میگوین. دومش سیستم یا بعد درونی یا سیستم داخلیش. سومش بعد فطری، فطرت ازی به چه شکل است، سرشتش به چه شکل است. این سه بعد در تمام زندجان ها هست. حشرات که ببینیم دوستا، از جمله حشرات مرچه ها هست که قرآن کریم یک سوره را هم در رابطه به مرچه ها نازل کرده است که او را سورت النمل میگوین. نمل در زبان عربی به معنای مرچه ها هست. مرچه حشره هست. مرچه را ما شما میبینیم، همه ما شما هیکل ظاهریش به چه شکل است، کلانی و بزرگیش به چه شکل است، سیستم درونیش به چه شکل است که رو انشاءالله باز به تفصیل خدمت شما عرض میکنیم. یک حشره دیگر است که او را به نام النحل یاد میکنن، یعنی زنبور عسل، که خداوند بر از او چه شکل داده است که او میپرد، بال دارد مثل پرنده ها. نحل یعنی در زبان عربی به معنای زنبور عسل هست. او را خداوند به چه شکل آفریده است، شکل ظاهریش، سیستم درونیش و حالت فطری و طبیعیش که او را هم به شکل تفصیلی خدمت شما در آینده شرح میتیم. یک حشره دیگه است که او را به نام عنکبوت میگویند که او به چه شکل است. و هزاران حشرات در جهان هست که او را اگر زنده بودیم فرصت بود انشاءالله در آینده خدمت شما او را عرض میکنیم. سوم بعد فطری همین مخلوقات است دوستا، که خداوند متعال هر یکی از همین مخلوقات، اگر انسان است، اگر حیوان است، اگر حشرات است، اگر پرنده هاست، برشان یک نوع سرشت خاص داده است، فطرت خاص داده است که او فطرت محسوس می شود ولی دیده نمی شود. حالت فطری چی؟ همین زندجان ها. حالت فطری همین زندجان ها. بعد فطری او یک بعدی است که دیده نمی شود ولی محسوس می شود. محسوس می شود که این بعد هم خداوند متعال در چی؟ در زندجان ها گذاشته است. در زندجان ها. پس همین مسائل دوستا که را تحت عنوان در برنامه شگفتی های آفرینش خداوند، که همین شگفتی ها ما را به عظمت، بزرگی و زیبایی خداوند متعال می رساند تا خالق این مخلوق بشناسیم، به او به ایمان بیاریم و طاعت و بندگی مخالق ما بجا بیاریم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.